پای سیبی با بلغورجوی 2 سر که از خوشمزدگیش همه رو دیوونه میکنه. سلام به همه دوستان خوبم. بریم که با هم یه پای سیب خوشمزه درست کنیم. مواد لازم: بلغور جوی 2 سر 5 قاشق. بلغور جومون رو داخل آسیاب ابتدا پودرش میکنیم. شما میتونین از مخلوط کنم استفاده کنید، فرقی نداره. زمانی که همه بلغورامون آسیاب شد داخل یه ظرف میریزیمشون. تخم مرغ 1 عدد، شکر 3 قاشق و ماست 1 پیمانه یا 120 میلی لیتر. به اندازه نصف قاشق چایخوری وانیل اضافه میکنیم و 1 پیمانه شیر پرچرب. کره 50 گرم که کرمون رو آب میکنیم و به مخلوطمون اضافه میکنیم. حالا همه موادمون رو با بشکه برقی یا مخروط کن کامل میکسشون میکنیم. مخلوط آماده شدمون رو به بلغورجوی 2 سرمون اضافه میکنیم. کمی هم میزنیم تا همه موادمون یک دست بشه و بعد به اندازه 3 قاشق آرد اضافه میکنیم و مخمر مایع 10 گرم. حالا همه موادمون رو با هم میکس میکنیم. برای درست کردن یه پای سیب خوشمزه از یک سیب درشت استفاده میکنیم که سیبمون رو نصف میکنیم و هسته های اون رو جدا میکنیم. زمانی که همه هسته ها گرفته شد سیبمون رو برش های نازک میزنیم. این مراحل رو ادامه میدیم تا همه سیبمون رو برش بزنیم. به سیبمون به اندازه آب لیمو 1 قاشق و زعفران 2 قاشق غذاخوری اضافه میکنیم و همشون میزنیم تا همه سیبمون شامل این مواد بشن. تابمون رو روشن میکنیم و مقداری روغن داخل تابه میریزیم. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشه که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. حالا سیب‌های برش زدمون رو داخل تابمون میچینیم. مایه کیک آماده شدمون رو به تابمون اضافه میکنیم و روی سیب هامون میریزیم. سطح کیکمون رو کاملا صاف میکنیم تا موادمون به همه نقاطش برسه و بعد با حرارت کم به مدت 40 دقیقه با دم کنی اجازه میدیم که بپزه. بعد از گذشت 40 دقیقه کیکمون رو برمیگردونیم و اجازه میدیم که به مدت 15 دقیقه کیکمون سمت دومش هم بپزه. شما فقط رنگ این کیک رو ببین. دیگه من از خوشمزگی این کیک چیزی نگم. واقعا بی‌نظیره. یعنی دوست داشتم عطری که داخل آشپزخونه پیچیده بود و به شما هم منتقل کنم. پای سیب ما آماده است. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه و آسان. یعنی با حداقل مواد در کوتاه‌ترین زمان میتونین یه پای سیب خوشمزه بدون نیاز به فر برای خودتون و مهموناتون درست کنین. شما فقط بافت این سیب رو ببین. واقعا بی‌نظیر و خوشمزه است. میریم که تستش کنیم. هر دو سمتش کاملا پخته شده و بافتش هم عالیه. این عصرانه دلچسب خوشمزه رو میتونین در کنار مهموناتون با چایی یا بستنی سروش کنین. فرقی نداره.
اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. دوستان عزیزم، عضویت در این کانال کاملا رایگانه. اگر سوالی داشتید حتما بپرسید، پاسختون رو خواهم داد. و از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین بسیار متشکرم. لطفا زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر بتونین فیلم بعدی رو زودتر از بقیه ببینید. دوستتون دارم.